الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله إيمانا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل توحید بارك الله فيكم. بإذن الله سبحانه وتعالى این حلقه نهم از شناخت خوارج و کشف شبهات اونها است. در این حلقه ما به شما فرقه دوم خوارج ها را بیان میکنیم که اینها ازارقه الازارقه می باشند. بعد از این که فرقه اول انا همون حروری ها یا که المحکمه که در حلقه گذشته به شما بیان کردیم، محکمه ها را که عبدالله ابن وهب رئیس اونها بود، حضرت علی رضی الله عنه، همشون را به قتل رسانیدند به جز اندکی از اونها فرار کردند به هر طرف و از یک چند نفری انمون خوارج ها باز دوباره خوارج به وجود آمد. این دلالت میکند که وقتی که پیش بدعت را یعنی گرفتید و بعضی از مبتدعین ماندند و در بین مردم پنهانی باز کار خود را ادامه دادند، باز بعد از یک وقت معین ان همون عقیده خبیثانه به وجود میاد. به مانند این خوارج ها که حضرت علی اینها را تار و مار کردند، اکثرشون را به قتل رساندند. اندکی از اینها ماندند و باز در مدت یک چند وقت 5-10 سال آینده باز منتشر شدند، باز دوباره به وجود آمد. این فرقه یکی از اونها بارک الله فیکم که به وجود آمده بود نافع ابن ازرق است. فرقه خوارج ها که اینها را ما ازارقه میگیم از کی به وجود آمده؟ نافع ابن الازرق. انا مقام معروف است. نافع ابن ازرق معروف است. ابن قیس الحنفی البکری مؤسسی فرقه انا همین ازارقه ها، خوارج ازارقه ها، انا همین نافع ابن ازرق است. برای اینکه نافع ابن ازرق است، برای این کسانی که به این پیروی کرد این رو ازارقه میگه. بارک الله فیکم. و نافع ابن ازرق از جزیره عرب بود، از جزیره عربی بود و صحابه ها را دیده بود، به مانند عبدالله ابن عباس، عبدالله ابن زبیر و بسیاری از دیگر صحابه را دیده بود. سال 65 هجری کشته می شود در سرزمین فارس. انا همین نافع ابن ازرق در اول یک جوان خوب بود، با یک چند دوستهایش به مکه می رود. در اونجا عبدالله ابن عباس را می بیند و از عبدالله ابن عباس خیلی سوال و جواب می کند. یعنی در اول در درس های عبدالله ابن عباس، در تفسیرهای عبدالله ابن عباس صحابه جلیل رضی الله عنه می نشست، اما خیلی بی‌ادب انسان بود. حضرت عبدالله ابن عباس را اذیت میداد به سخنهای جاهلانه و اعتراضهای احمقانش. ابن کثیر رحمه الله قصه عبدالله ابن ازرق را بیان میکنند، چخیلی که در تفسیر ابن کثیر مجله 6 صفحه 184 آمده است به تبعای گوناگون. ابن کثیر روایت میکنند که قال مجاهد و سعید بن جبیر و غیرهما، مجاهد، سعید بن جبیر، اینها یک از کبارهای تابعین و غیر از اینها با دیگرها گفتند که از ابن عباس روایت کردند که ابن عباس درباره هدهد، همون پرنده ای که به سلیمان علیه السلام خدمت میکرد،
حضرت عبدالله ابن عباس صحبت میکردند. حضرت عبدالله ابن عباس گفتند که انا من هدهد، یک پرنده بود که حضرت سلیمان امر میکردند به هدهد که از فلان جا تا فلان جا چقدر مسافه است. او حساب کتاب کرده به حضرت سلیمان میگفت علیه الصلاة و السلام. هدهد اینچنین در سفرهای حضرت سلیمان علیه الصلاة و السلام به حضرت سلیمان علیه السلام خبر میداد که در فلان منطقه آب است. حضرت سلیمان جنها را امر میکردند، بعد جنها همونجا را میکفت و از اونجا آب میبرند. روزی از روزها حضرت عبدالله ابن عباس انا همین سخن را گفته ایستاده بودند، یعنی کارهای هدهد را که انا همین نافع ابن ازرق در بین قوم خوارج نشسته بود که همین نافع ابن ازرق بود. حالا در اون وقت حالا خوارج نشده بود، ولیکن بسیار اعتراض میکرد. ببینید خوب دقت بدید، حالا خوارج نشده بود. ویدیو رو خاموش بکند کی هستی؟ حالا خوارج نشده بود ولی بارک الله فیکم بسیار اعتراض میکرد. اعتراض کننده بود، اعتراض جاهلانه. بکی به ابن عباس. شیخ ابن کثیر میگند و کان کثیر الاعتراض علی ابن عباس. انا همین نافع ابن ازرق خیلی هم بسیار اعتراض کننده به ابن عباس بود. به ابن عباس سخنهای ابن عباس اعتراض میکرد. میگفت من به این سخن شما اعتراض میکنم، ضد هستم. روزی که حضرت ابن عباس درباره هدهد همین سخن را گفتند، نافع ابن ازرق از بین مردم خیست و گفت که خیف یا ابن عباس، ایستا، بس کنه ابن عباس، غلیب تلیام، امروز شکست خوردی. ببینید حالا خوارج نشده، آیسته آیسته خوارج میشود، لیکن ما همیشه میگویم که پیش از خوارج شدن یک صفت هست، مغروریت. آدم مغرور میشد، آداب و اخلاق و این چیزها از او میرود، غیر از خودش دیگر همه را هیچ کس حساب میکنه، افضلترین، داناترین، بهترین میگوید خودش بدون حجت. البته باطل را باطل گفتن، حق را حق گفتن، اگرچه خودتون تنها باشید این خوارجی نیست، اما به اهل حق اعتراض کردن، در بین اهل حق خودتون را از همه بهتر و افضلتر دانستن، این اولین قدم خوارجی است. چه که پیامبر صلی الله علیه وسلم یک مردی که به نزدشون در آمد گفتند آیا تو گمان نکردی که همخیلی به درونت نگذرانیدی که از همه بهترین تو هستی؟ در همین مجلس او گفت بله. اولین، ببینید همه خوارج ها می صفت دارند، خودش را بهترین میداند، طرف آخر را شکسته و نادان و جاهل و این نافع ابن ازرق هم عبدالله ابن عباس را گفت که 20 عبدالله ابن عباس در همین صحبت 20 امروز شکست خوردی، این تمام دست به غلطی دی. خیلی که بعضی وقت منافقین و در بعضی وقت نو به خوارج ها در آمده به نزد ما هم انا همچین میگن، انا ما قپیدیم، انا کنون شکست خوردی گفته، خرسند میشم. خیلی این بد است. حضرت ابن عباس هم گفتن که قال ولما، برای چی من شکست خوردم؟ نافع ابن ازرق گفت که انک تخبر عن الهدهد انه یرى الماء فی تخوم الارض. ای عبدالله ابن عباس تو از هدهد خبر میدهی که هدهد آبی که در زیر زمین است میبیند، در حالتی که یک کودک و این الصبی لا يضع له الحبة في الفخ ويحث على الفخ ترابا فيجيء الهدهد ليأخذها فيقع في الفخ فيسوده الصبي. در حالی که همین پرنده هدهد را یک کودک فریب داده، مثلا دانه میچوشد بالای یک چیز به، یعنی او را شکار میکند، فریب داده هدهد شکار میکند. هدهد قدر دانا باشد چرا یک کودک او را شکار میکند؟ ابن عباس گفتند که لولا ان يذهب هذا فيقول
فرددت على ابن عباس لما أجبته فقال له ويحك. عبدالله ابن عباس که وای بر توی نافع ابن ازرق، انه اذا نزل القدر عمی البصر، وقتی که قدر نازل شد، وقتی که در تقدیر تو نوشته شده باشد، چشم تو کور می شود. یعنی هزار دانا باشیم کی نباشی، وقتی که در تقدیر تو یک چیز نوشته باشد همون می شود. وذهب الحذر فقال له نافع والله لا اجادلك في شيء من القرآن ابدا. نافع ابن ازرق گفت که قسم با الله بعد از این به تو در یگان مسئله از قرآن مجادله نمیکنم. مقصد چی است؟ مقصد این است که انا همین نافع ابن ازرق مشهور است که در نزد عبدالله ابن عباس رضی الله عنه نشسته خیلی سؤال های زیاده کرده. سیوطی یکی از اشاعره، سیوطی اشعری میدونید، سیوطی جهمی در حاوی الفتاوی مجله دوم میگوید که من المعلوم في كتب الحديث والتاريخ ما قاسه ابن عباس من نافع بن الأزرق وما أسمعه من الأذى وما تعنته به من الأسئلة. وأسئلة نافع بن الأزرق لابن عباس مشهورة مروية لنا بإسناد المتصل. يعني مشهورة سؤال هاي نافع بن الأزرق از ابن عباس أذية آزار که عبدالله ابن عباس رو رسانیده بود. ببینید وما أسمعه من الأذى والتعنت وما تعنته و غیر از این بسیار علما گفتن و این مشهور است. بسیار روایت ها رو بینید، روایت نافع ابن ازرق از ابن عباس، اما پیش از خوارج شدنش است. همه این کسانی که در تاریخ نوشتن نامش رو نافع ابن ازرق میگن. اما ملطی عبدالله ابن الازرق گفته. یگانه ملطی انا همین ازارقه سردارش رو نافع نیو عبدالله ابن ازرق گفته میگن. این خطا است، بلکه نامش نافع ابن ازرق است. شلی که در کتاب تنبیه الرد آمده. اکنون در نزد عبدالله ابن عباس علم آموزد، سوال جواب میکند، خیلی بی‌ادبی میکند، اعتراض ها میکند، عبدالله ابن عباس رو اذیت میداد. و این یکی از اولین صفات هایی که به خوارج جدید امروزه خوارج هم همچنین بی‌ادبی و همچنین کم اخلاقی و همچنین آزار و اذیت رسان هستند. صاحب فضل رو فضلش رو نمیدانند، احترام ندارند. همون حدیثی که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند من لم یرحم کبیرنا من لم یحترم کبیرنا ولا یرحم صغیرنا فلیس منا. هر کسی که بزرگان ما رو احترام نکند، کوچکان ما با رحم نکند، از ما نیست. خوارج ها می هستند، نه بزرگ احترام میکنند، نه به کوچک مسلمان ها رحم میکنند. هم قدیمشون و هم جدیدشون ناسپاسترین انسان ها، بی ادبترین انسان هستند، به مانند نافع ابن ازرقی که عبدالله ابن عباس را به سوال های احمقانه و همیشه میخواست که اذیت بدهد، اونها را شکست، گویا که شکست علمی بدهد و غیره. ثانیا البته بالاخره از عبدالله ابن عباس میبرد، از نزدشون میرود و به خوارج ها پیوست میشود و ایده به این انسان طرفداری میکنند. آهسته آهسته همه خوارج هایی که در همون وقت زمان بودند به ان همین انسان ازرق، نافع ابن ازرق پیروی میکنند و همه مصلحت میکنند که خوارج ها به عبدالله ابن زبیر یک جا شوند. یعنی مسئله کجا شد؟ یعنی حضرت علی وفات کردند، حسن ابن علی وفات کردند، حضرت معاویه رضی الله عنه وفات میکنند، فرزند حضرت معاویه یزید هم وفات میکند. وقتی که یزید وفات میکند در ان همین وقت این حادثه که حالا ما گفته شدیم که نافع ابن ازرق به عبدالله ابن زبیر آمده یک جا می شود. عبدالله ابن زبیر یکی از صحابه کرام رضی الله عنه در مکه مکرمه زندگی میکردند
و حتی بسیاری از علما میگویند که خلیفه پنجم از صحابگان انا همین کس است، عبدالله ابن زبیر. بعد از وفات کردن یزید ابن معاویه رضی الله عنه، معاویه رضی الله عنه فرزندشون یزید وقتی که وفات کرد، حضرت عبدالله ابن زبیر تمام سرزمین خلافت رو به زیر حکومت خود، به کنترل خود در آورد. یک چند سال حکومت هم میکرد. اما وقتی که حضرت عبدالله ابن زبیر خودشون رو در اول گفتند که به من بیعت کنید، من خلیفه هستم، و به اون حکومتی که بعد از یزید ابن معاویه آمده خروج کردن، گویا ضد حکومت برآمدن، خوارج ها دید که دو لشکر است. از یک طرف لشکری شام، حکومتی که بعد از یزید آمده، از یک طرف لشکری عبدالله ابن زبیر. نافع ابن ازرق با دیگر خوارج ها مصلحت کردند و گفتند که می رویم به عبدالله ابن زبیر یک جامعه شویم، همراه عبدالله ابن زبیر لشکری شام رو به لشکری شام می جنگیم، زیرا که لشکری شام آمده مکه را چی کرده بودند؟ محاصره کرده بودند، محاصره. و بعد از جنگ گفتند باز می بینیم که حادثه چی میشه. در واقع نافع ابن ازرق یک چند هزار نفر آمدند به پهلوی عبدالله ابن زبیر، اما به عبدالله ابن زبیر بیعت نکردند. گفتند که ما تا زمانی که عقیده تو رو نفهمیم بیعت نمیکنیم. اما عبدالله ابن زبیر رو طرفداری کردند، لشکری شام که جنگیدند. بارک الله فیکم. و بعد از این که کارها به انجام رسید، به عبدالله ابن زبیر، به نزد عبدالله ابن زبیر رفتند و عبدالله ابن زبیر را اختبار کردند. گفتند که تو در حق عثمان و علی چی میگویی؟ و حتی در بعضی روایت ها معاویه را هم پرسیدند. یکی بسیارتر روایت ها از عبدالله ابن زبیر، انا همین نافع ابن ازرق چی را پرسیدند؟ عثمان و علی رضی الله عنهما. حضرت عبدالله گفتند که نذکرهم بالخیر، ما عثمان و علی را بخیر یاد میگیریم، بخیر ذکر میکنیم. اینها صحابگان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بودند و هر کسی که به اینها دشمنی کند دشمن است. نافع ابن ازرق وقتی که این سخنی عبدالله ابن زبیر را شنید بیرون شد. در بعض روایت حضرت عبدالله ابن زبیر خطبه کردند، من خطبة له وقد جرد فيكم السيف أهل الظلم وأولي العداء والغش، هذا من ثار بمكة فخرجوا بنا نأتي البيت ونلقى هذا الرجل فإن يكن على بله. این خطبه یکی کی است؟ خطبه خوارج ها خطبه کردند. گفتند که امروز اهل شام ظلم و ستم میکند، مکه را محاصره کرده است. ما به نزد این مرد عبدالله ابن زبیر می رویم، اگر در فإن یکن على رأینا جاهدنا معه العدو، اگر او در فکر و اندیشه ما بود همراه او دشمن را کتی می جنگیم. و این یکن علی غیرنا دافعنا عن البیت، اگر عقیده او به ما موافقت نکند ما خانه کعبه دفاع میکنیم، به او کاری نداریم. ما استطعنا و نظرنا بعد ذلك فی امورنا. انا همین سخن را گفت نافع ابن ازرق گفت، یعنی نافع ابن ازرق به دیگر خوارج گفت که بیاید به مکه رویم، اگر عبدالله ابن زبیر عقیده ما را قبول کند یا در عقیده ما باشد همراه او به دیگر ها می جنگیم، اگر عقیده ما را قبول نکند ما خانه کعبه را دفاع میکنیم از دیگر لشکر. رفتند به نزد، البته به مکه رفتند و عبدالله ابن زبیر را امتحان کردند. خیلی گفتیم به خوارج ها آشکار شد که عبدالله ابن زبیر عقیدهشان مخالف خوارج ها، مخالف نافع ابن ازرق است. از مکه برآمدند و به دو قسم تقسیم شدند. یک قسم به جهت بصره رفت که این نافع ابن ازرق، عبدالله ابن صفار سعدی، عبدالله ابن اباب، حنظله ابن بهیس و غیرشان بود. و یک قسم دیگر اهل نجده گفتیم،
ابن عامر، اینا به دیگر طرف رسید. بارک الله فیکم. که به سوی اهواز، بعد از این نافع ابن ازرق به سوی اهواز رفت و این و آن. یعنی از اینجا چی آموخته می شود؟ از اینجا فهمیده می شود که خوارج‌ها در وقت سخت‌ترین این امت هم پروای امت ندارند، پروای حکم الله و رسول ندارند، عقیده خودشون یک بار میسنجند، موافق عقیده اونها نباشید شما را به یکی خواهند ترک کرده میرند. عبدالله ابن زبیر صحابه جلیل رضی الله عنه را به خاطر اینکه عقیدهش مانند عقیده خوارجان است، حضرت عثمان و علی را قبول میکنند، دوست دارند، ترک کردند، برآمد رفت. چکوی شبی شب بالاخره در نتیجه عبدالله ابن زبیر کشته شد. و این حادثه امروز هم اگر بناگاه یک حکومت اسلامی شود، خوارج‌ها می روند اول عقیده تو را می سنجند. اول این خوارج خوبسا 4-5 نفر رفته همون مردم عادی که در این حکومت است همونها را گمراه میکنند، در مسجدها درس میدهند، طالب علم ها را گمراه میکنند، بسیار مردم فتنه میکنند، به خودشون جلب میکنند. بعد از این که دیدند که اینها یک چند هزار نفر هستند، بعد از این میروند به نزد انمون حاکم یا امیر و به او این شرط میگذارند که ما باید عقیده تو را امتحان کنیم که تو عقیده چی عقیده دار. و بعد از این که سخنی مثلا امیر حاکم موافق سخن خوارج نباشد، تمام خروج میکنند. زورشان رسد امیر میکشند، همه مسلمانان را میکشند. زورشان نرسد میپرتویند و فرار میکنند، به دیگه جا میروند. همه این باقی مانده مسلمان ها را یهود و نصارا اگر بگیرد هم، رافضه بگیرد هم، کسی بگیرد بکشد هم، خوارج پروا ندارند. خوارج خوبساگیشان نمین است. برای همین از این خوارج ها کفار مشرکین خیلی استفاده میبرند. یگان جماعت نیست مگر این که به درون همون جماعت خوارج پیدا میکنه، خصوصا جماعت ها اگر جهادی باشه به درونش خوارج پیدا میکنن، در یک وقتی کم زد و خورد بین خودشون شروع میشود و هم دیگر کشی میکنن و نابود میشون. والعیاذ بالله، والعیاذ بالله. شله که در وقت سختترین روزی عبدالله ابن زبیر آمد، خوارج آمدن امتحان کردن عبدالله ابن زبیر رو. وقتی که عبدالله ابن زبیر قبول نکردن رفتن. و از اینجا ما میفهمیم که عقیده این چیزی هست که نباید انسان تنازل بکنه. اگرچه عبدالله ابن زبیر خیلی محتاج بودند به لشکر، خیلی برایشان ضرور بود این لشکر یک چند هزار نفر از خوارج، اما عقیده خود عوض نکردند، در عقیدهشان ایستادند اگرچه خوارج پرتفته رود. پس این دلالت میکند که اهل توحید، مؤمنین، موحدین باید در عقیدهشان ثابت قدم باشند اگرچه وزنین ترین روز باشد. به خاطر این خیل میکنیم یا یگان حکومت میکنیم، این میکنیم گفته به خوارج ها، به اعتقاد خوارج ها نروند که مفسدهش بزرگتر است، بلکه در عقیده خود ثابت بیمان. فهمیدید؟ زیرا که عقیده خوارجی را بعد از این منتشر میکردیم. خوب است. بالاخره این یک فایده بود از ازارقه ها و صفت های اونها و خوارج جدید امروزه. نافع ابن ازرق رفت اول به بصره، از بصره رفتند به اهواز. بسیار نماینده های عبدالله ابن زبیر را در اهواز، در همین منطقه فارسی نشین به قتل رسانیدند. بسیار منطقه ها را به زیر تصرف خود در آوردند، حکومت گویا که به خودشان تشکیل کردند. از این طرف نجدات یک قسم دیگرش وقتی که غلوی نافع ابن ازرق را دیدن جدا شدند، آمدند به طرف عمان. بعضی میگن بارک الله فیکم، بله عمان، یمامه و غیره، به اینجا گشت آمدند. انا همین وقت اولین وقتی بود که خوارج ها به دو قسم تقسیم شدند، ازارقه و نجدت. ازارقه و نجدت. ازارقه ها پیروان نافع ابن ازرق، یکی از غلات خوارج، و نجدت پیروانی انا همون
ابن نجدات که ما در حلقه آینده باذن الله به شما میگیم. و همه اینها به خودشان عقیده های بعد هر دو این فرقه به خود عقیده های گوناگون دارند. حتی ایباضیه ها هم بعد از این نقل میکرد، ایباضیه ها میگد که ما خوارج ها تا به وجود آمدن نافع ابن ازرق همه یک دسته بودیم، در بین ما بدعت نبود، اما وقتی که نافع ابن ازرق میگد اینها بدعت را به وجود آوردند و غلو کردند. یعنی غلوی خود خوارج هایی که به حضرت علی خروج کرده بودند باقی مانده هایش، این نافع ابن ازرق را غلو کرده میگن. از همین درون خوارج ها، از همه طائفه غالی ترینش را همین ازارقه ها میگن نافع ابن ازرق. برای چی؟ برای که نافع ابن ازرق در آخر به بازارها می در آمد، به جایهای جمعیتی به خصوص بازار می در آمد، زن، مرد، کودک، پسرچه، دخترچه از یک چت به قتل می رسانید و خیلی هم لشکری زیاد داشت، قوه داشت. از درون خوارج ها اگر همه فرقه ها رو نظر بکنید، یگانه فرقه ای که قوی بود، یک چند منطقه های فارسی زمین رو به زیر تصرف خود در آورده بود و خیلی قوی بود، همین ازارقه ها بود و اینها در درون بازار و این آن کسی را خواهند از مسلمان ها رو میکشتند به حکم چی؟ کافر. بین نجدات و ازارقه ها اختلاف در حق فرزندی همین مسلمان ها میشد. مثلا ازارقه میگه که فرزند این همین مردم کافر است، نجدات تکفیر نمیکند، بالاخره بینشون اختلاف میشود و نافع ابن ازرق همه مردمی که عادی هستند از زنها و کودک ها و مردها و پسرهای اونها همه را میکشد. تا این درجه غلو کرده بود و به خودش حتی دلیل می آورد که لا تذر منهم انك ان تذرهم، همون قصه ای که از حضرت نوح علیه السلام، دعای حضرت نوح علیه السلام، یگان نفر از کافرها را نگذار، انک ان تذرهم، اگر کفار را گذاشتی فقط فرزندهای کفار و فاجر به وجود می آید، فرزندهایش هم حکم شمین از کته میکشت. و البته عبدالله ابن زبیر نماینده خود ارسال میکنند و در یکی از جنگ های شدید بین مسلمین و خوارج ها در سال 65 هجری او را به قتل میرساند. بارک الله فیکم. من نافع ابن ازرق از شهرهای فارس، کرمانشاه میگن، سیجستان، مکران، همین منطقه رو به زیر تصرف خود در آورده. سبحان الله. و مردم خیلی میکشت. بالاخره این است ازارقه، فرقه ازارقه ها. از این فرقه های خوارج های جدید امروزه چی را گرفتن؟ انمون اعتراض کردن به علما، مسخره کردن علما، تحقیر کردن علما، اذیت دادن علما. البته علمای حق من در نظر دارم، نه علماء اصول. علماء اصول، علماء الطاغوت، این دیگر علما است. ما درباره علمای ربانی صحبت کردیم. علمای ربانی و علمای صادقینی که در همه ارکان اسلام و در همه جایهای قله های بلند هستند، خوارج ها همونها را استهزا، مسخره، شوخی، اعتراض، همچنین عملها را میکنند در حالتی که خودشان جاهلند، در حالتی که علم را از همونها کم کم آموختند و باز خسته به همونها تحقیر میکنند. این صفت عیناً همین صفت خوارج جدید امروزه همین است. ببینید چگونه که نافع ابن ازرق به عبدالله ابن عباس
رضی الله عنه کرد. و البته این صفت یک بار صفت خوارجی گفته نمی شود. این صفت یکی از مقدمه های خوارجی است. مقدمه، یکی از زینه هایی که آهسته آهسته همین صفت انسان را به خوارجی میبرد. صفتی تحقیر و مسخره و اعتراض کردن به علما و به طالب العلمان که سخن حق را میگن. همیشه در پی کافتکاو عیب و شکست دادن طالب علم علمای اهل سنت، یعنی مغرور بودن به نفس. عاقبتش خیلی بد است. عاقبتش غلو است. این یک صفت. صفت دوم خوارج قدیم ازارقه که امروز بعضی از این خوارج ها دارند، این قتل و کشتار است. وقتی که غلو میکند انسان وقتی که غلو میکند، شیطان هم همین غلو را به او زینت میدهد. دیگه نه خون کودک برای او یگان چیزی ارزنده هست، نه خونی زن مسلمان، نه فرزند مسلمان، هیچ کس برای او قدر قیمت دارد. هرگز به جانب کفار نظری نمیکرد. چه خیلی که پیامبر صلی الله علیه وسلم گفت خوارج این کسانی هستند که یقتلون اهل الاسلام و یدعون اهل الاوثان. اهل اسلام میکشند، اهل بوته، اهل اوثان، اهل شرک و کفر میگذارند. برای همین خوارج ها فقط در بین مسلمان ها به وجود میآیند. خوارج ها آرام نظر کرده میایستند. خوارج ها آرام نظر کرده میایستند، تماشا کرده میایستند. همان روزی که موحدین در یگان جا باشند، در یگان سرزمین باشند، میروند در بین موحدین فتنه میکنند و بعد از این خروج، قتل و کشتار، اعتراض، تحقیر انا همینجا شروع بشد. این صفت خوارج های قدیم و جدید امروز هست. ما پناه میبریم به الله سبحانه و تعالی. برای این جماعتی رو دیدید که به اهل سنت میخیزد، جماعتی رو دیدید که به منهج حق میخیزد، جماعتی رو دیدید که فقط یک شبهه دو شبهه دارد، به همین سبب یک شبهه دو شبهه همه رو امتحان کرده خیسته خروج به اهل حق میکند، به اهل سنت و الجماعه، به موحدین میکند به سبب شبهه. احتیاط باشید. این فتنه است. این فتنه خوارج است. احتیاط باشید. گمراه میشوید. خیلی خطرناک است. بارک الله فیکم. اما فرقه دوم یا بگم فرقه سومی که بعد از ازارقه، وقتی که ازارقه غلو کرد یا که به وجود آمد، این از ازارقه ها جدا شد، نجدت است. النجدت، نجدات، اینها برای چی نجدات گذاشته شدند؟ نسبت دادند به اولین انسانی که سردار این گروه شد، نجدت ابن عامر ابن عبدالله الحنفی میگن او الثقفی. ببینید برای چی خوارج ها از همه غلاتش ازارقه گفته شد؟ دومین فرقه خوارج، برای اینکه اینها پیروی کردن از نافع ابن ازرق. برای چی نجدات گفته شدند؟ برای اینکه پیروی کردن از نجدت ابن عامر ابن عبدالله الحنفی ثقفی. انا همین نجدات را ازارقه ها آذری میگند. نجدات را ازارقه ها آذری میگند، زیرا که نجدات اهل خطا را که به سبب اجتهاد خطا کرده، از سبب جهل و نادانی خطا کرده، بعضی از خطاگی ها، گناه های کبیره و غیر خطاگی هایی که است، آنها را عذر میدادند. اما ازارقه ها و دیگر خوارج ها، هر کسی خطا کرده باشد، گناه کبیره را هم یا بعضی از مسائل های گناه را خطا کرده، از سبب جهل، نافهمی، اجتهاد خطا کرده باشد، هم عذر نداده، بلکه در گناه کبیره یا بعضی از خطاهایی که خطاگیش در اصل دین نیست، خطاگی در کفر اکبر، شرک اکبر نیست، در دیگر مسائل است، خوارج تکفیر میکردن ازارقه، اما نجدات تکفیر نمیکردن. برای همین نجدات را ازارقه تکفیر میکردن، عذری میگفتند. بارک الله فیکم. در اول نجده همراه نافع ابن ازرق یک جماعت بودند، اما وقتی که نافع غلو کرد، نجده گفت که این
بعضی عملهای نافع از بدعت است، بدعتی مضله گمراه کننده، و از نافع جدا شد، مستقل شد و البته به خودش پیروها داشت. مکان خروج این انسان، در کجا بودنش، به کجا رفتنش، علما اختلاف کردند، ولیکن بارک الله فیکم اکثر علما یمامه میگن. از یمامه که منطقه جزیره عرب است، آهسته امر انمین عقیده خوارج منتشر می شود و به بقیه باقی ماندهش دیگر کشورها منتقل می یابد. به عمان می رسد، به یمن می رسد، به بحرین می رسد. خیلی به منطقه های گوناگون می رسد. حتی به مدینه منوره اینها هجوم می کند. این خوارج ها یکی از دختران حضرت عثمان رضی الله عنه را کنیز می گیرد و البته انمین نجدت ابن عبدالله این دختر حضرت عثمان رضی الله عنه را باز میگرداند، یعنی اول میخرد و بعد از این آزاد میکند و گشته باز به مدینه میگذراند. در مدینه حاکم عبدالله ابن مروان بود، ولی پیروان نجدت ابن عبدالله به خودی همون رئیسشون خروج میکند. یک چند اعتراض ها داشتند. ببینید پیروهای نجدت ابن عبدالله، فرقه نجدت، یک چند اعتراض ها داشتند به کی؟ به همون امیرشون. خوارج ها به امیر خودشون خروج میکنند، امیرشون رو میکشند. برای چی؟ برای اینکه یک چند اعتراض ها داشتند. گوش بکنید. یکم این است که پیروانی همون نجده، پیروانی همین نجدت ابن عبدالله، یعنی خوارج ها به امیرشون میگویند که بخصوص حی بن وائل گفتن یک انسان از نام خوارج ها به امیرشون پیشنهاد میکنند که هر کسی که تقییتا عقیدهش رو به ما بیان میکند کشته شود. فهمیدید؟ یعنی وقتی که ما بعضی خوارج ها بعضی از سرزمین ها رو میگرفتند و بعد از این آورده مردم میپرسیدند که تو فلان کس چی میگویی، عثمان چی میگویی، علی را چی میگویی. بعضی آدم ها از تقیه، یعنی به خاطر کشته نشدن ترسیده، ظاهرا سخن منها را میگفتند و بعد از این باز توبه کرده میگشتند. برای همین خوارج ها به امیرشون پیشنهاد میکند که همین مردمی که به ما از نظر تقیه به ما جواب میتن، دروغ، یعنی ما را فریب دادن میخوند، همشون باید کشیم میبید، به قتل رسونیم. اما امیر این خوارج ها نجدت ابن عبدالله این پیشنهادی لشکرش رو قبول نمیکند، بلکه به اونها رد میزند، اونها رو دشنام میکند، سخت میگیرد و میگه که کلف الله احدا علم الغیب، یگان کس را الله مکلف به علم غیب نکرده است، یعنی این داخل انسان ها علم غیب است. قال انما علینا ان نحکم بالظاهر. این سردار خوارج گفت که به ما ضرور است که ما به ظاهر حکم کنیم. ظاهرا آمد به ما گفت تمام است، اما لشکرش میگفت که نه، به ظاهر نه، ما باید به باطن حکم کنیم. امروز آیا همچنین خوارج هست یا نیست؟ یعنی ببینید اینها یکی از خوارج های غلات است. همین نجدات را قسم از علما خوارج غلات گفته و قسم از علما خوارج البته معتدل گفته، ولیکن انمین عقیده غلات خوارج است. اولین بار به باطن انسان حکم کرده از انمین نجدات در همین وقت به وجود میاد. میگه که ما ظاهرا نباید قبول کنیم. ظاهر میگه این تقیه است، این فریب است. میگه ما باید باطن او کتی حکم کنیم. برای همین خوارج ها پیشنهاد کردن که مردمی که ظاهرا یعنی پیروی از ما نشان میتن، خودشون مسلمان نشان میتن، لیکن اینها باطنشون که قبول نکردن، اینها رو ما باید بکشیم. تا همین وقت خوارج ها همه یک عقیده داشتن که حکم به ظاهر انسان است، به باطن انسان حکم نمیکرد. همه عقیده داشتن که حکم به ظاهر انسان است. اما چرا خوارج ها را اگرچه حکم به ظاهر انسان است گویندم چی میکردن؟ خوارج میگفتن. برای که گناه کبیره را کفر ظاهری مینامیدن. فهمیدید؟ گناه کبیره را کفر اکبر نامیده. هر کسی که گناه کبیره کند در این دنیا کافر، توبه نکرده میرد خالدا مخلدا فی النار ابدا در جهنم. گناه کبیره را آنها کفر اکبر میدونستند. در نزد اونها
گناه کبیره وجود نداشت، کفر اکبر وجود داشت. انا این از خوارج. اما غلات خوارج، باز غلات کسانی که بعد از کشته شدن خوارج های اول، یعنی بعد از به پایان رسیدن او خوارج هایی که به حضرت علی خروج کرده بود، حروری ها، محکمه ها، بعد از اون خوارج های طبقه دوم و سوم غلو کردند. اولین باره که خوارج ها به باطن خواستند که حکم کنند، ظاهر مردم قبول نکردند و گفتند که اینها ظاهرا تقیه میکند، باید اینها را کشیم، قلبا اینها مسلمان نیست. گفته انا از همین نجدت به وجود آمد. اما این عقیده امروز وجود دارد. امروزه خوارج های جدود مردم را به ظاهرش حکم نمی کنند، بلکه ظاهر یک انسان وقتی که دیدند که شهادتین را میگوید، نماز میخواند، ظاهرا نمی مسلمان است، میگن که نه، این مسلمان نیست، باید عقیده او را ما دانیم. یک یا میگن از نظر قرآن و سنت آن چیزی که ظاهر کردنش اصل دین نیست، ظاهر کردنش واجبات است، نکردی هم باقی ندارد. ظاهر نکردی کافر نمیشوی. خوارج ها میگن که باید ظاهر کنی، ظاهر نکنی کافر میشه. بمانندی ظاهر کردن عداوت، دشمنی، میگویند که تا زمانی که انمی روزه بنام مسلمان ها شهادتین را گفته ها، نماز خواننده ها، تا زمانی که دشمنی و عداوتشان را به کفار نشان ندهند، اینها خوارجند. این معذرت خواهی میکنم که اینها کافرند. یعنی عیناً عقیده خوارج قدیم. این یک اصول خوارج است. کسی که همچنین سخنها را میگه این اصول خوارج میگه. یعنی میگه که هر بنام کسانی که خود را مسلمان میگن در دارالکفرند، شهادتین میگویند، نمازخوان آدم‌هایی که در دارالکفرند، تا زمانی که دشمنی و عداوت خود را ظاهر نکنند اینها کافرند. یعنی تا زمانی که باطن خود را به بیرون نبرند اینها کافرند. یا تا زمانی که کفر رو به طاغوت خود ظاهر نکنند، نسبتی حاکم های کافر. زیرا که قبر ترک کردن این کفر به طاغوت است، مزار پرستی رو قبر پرستی کفر شرک ترک کردن این کفر به طاغوت ظاهری است. اما اینها همین نمیخواد. تا زمانی که ضد امون یک حاکم طاغوت نخیزد میگه این کافر است. یعنی از عباره دیگر ظاهر کردن کفر به طاغوت، عباره دیگر ظاهر کردن عداوت میگه. تا همون وقتی که همین عداوتش ظاهر نکرد، کفر به طاغوت ظاهر نکرد، این نماز خواند هم، شهادتین بگوید هم، این از او کفر شرک دیده نشود هم، به سبب ظاهر نکردن عداوتش کافر است میگه. زیرا که اگر عداوت ظاهر نکرد باطن او کفر دارد. عیناً اینها امروزه خوارج هایی که به خوارج نجدات روبرو می آیند در این مسئله، یعنی به باطن انسان داخل میزنند. یا امروز خوارج های هستند که میگن امروز نماز خوانده ها، شهادتین گفته ها مسلمان نیست میگن. همه روی عالمی که شهادتین را میگوید، نماز میخواند، کافر است میگن. وقتی که به خوارج میگه که چرا، میگن که عقیده او را ما نمیدانیم. شاید او در درونش شبهه داشته باشد. خیلی که ما خوارج هایی که تاجیکستانی هستند دیدیم میگن که، خوارج های فارس تاجیک دیدیم میگن که امروز میگن مردم از لا اله الا الله بیخبر هستند، جاهلند. پس اکثر مردم که از لا اله الا الله بیخبرند و جاهلند، این نمازخوان هایی که نماز میخوانند، خودشون مسلمان میگن، اینها نیز اینها نیز همون حکمی اکثر مردم به اینها داده می شود، اینها نیز از لا اله الا الله آگاه نیستند. برای همین اینها شهادتن را گویند هم، نماز را خوانند هم، کافرند. تا زمانی که عقیدهشون را به ما ظاهر نکنند، باطنشون را ظاهر نکنند، اینها کافرند میگن. انمین است یک کفر دیگر اینا. و این غلات امروزه، انمین روزه خوارج ها باور که غلاتند. امروزه خوارج ها غلات در مسئله باطن ببینید به نجدات نزدیک بوده است. بارک الله فیکم. و دومین اعتراض این بود که انا همون نجدت ابن عبدالله دو لشکر قرار میتد.
یک لشکریش بحری و یک لشکریش بری زمینی بود. وقتی که غنیمه رو تقسیم میکرد به لشکری هایی که در بحر بودند قسمت رو زیادتر میدهد و به زمینی ها کمتر، که یک عطیه ابن الاسود گفتگی خوارج پیروانش رو به غضب می آورد و به همین سبب خروج میکرد. این دلالت به چی میکنه؟ دلالت میکرد که خوارج ها به خاطر مال دنیا همیشه برای خروج کردن به امیر، به حاکم مسلمان، امیر مسلمان آمادند. اما اهل سنت و الجماعه هرگز به خاطر پول مال خروج کردن را جایز نمیدانند، حرام است. صبر کن. به یک حاکمی که به حکم الله و رسول حکم میکند مسلمان است، به او به مسئله بعضی از مسائل اجتهادی تقسیمات خروج نمیکنی، حق است. اما خوارج ها در قدیم هم در این روز هم ببینید این کرد آن کرد گفته گپ های را مثال آورده خروج میکنند در حالتی که انیق و دقیق نیست، نفس پرستی است. یعنی بسیار خوارج ها در زمان قدیم هم در زمان جدید هم به خاطر دفاع نفس خود خروج میکنند و امت را به قتل و کشتار میبرند، والعیاذ بالله. و دومین خروجشان این بود که گفتند نجدت ابن عبدالله حد خمر را ترک کرد، کافر شد، زیرا که یک نفر از لشکرانش که خیلی خوب جنگ میکرد یک بار شراب نوشید، او را نصیحت کردند و ترک کردند. برای همین را کافر گفتند و بالاخره حد را ترک کرد. ترک یعنی چی کردند؟ با او خروج کردند. یا انا همون نجدت ابن عبدالله وقتی که به مدینه هجوم کرد، از مدینه دختر یکی از دخترهای عثمان ابن عفان را رضی الله عنه را لشکرش کنیز گرفت، از لشکرهایش خرید و گشت و آزاد کرد. گفتند تو دشمنی ما را آزاد کردی، کنیزی ما را آزاد کردی، پس تو کافری. باز به او خروج کرد. یعنی این سبب های خروج بود. یک مرتبه پیروانی نجدت ابن عبدالله، نجده ابن عبدالله را گفتند که ما به تو خروج میکنیم یا توبه کن از فلان فلان چیز. او هم برای فتنه نشدن توبه کرد. بعد از توبه کردنش گفتند که اناکنون ما به تو خروج میکنیم، تو نباید توبه میکردی برای که تو امیری، اناکنون توبه کن از توبه کردت. چرا من این رو ذکر میکنم؟ برای که خوارج‌ها در حقیقت مردم بی‌عقلند. خیلی که رسول الله گفتن صلی الله علیه و سلم عیناً همون است. یقرؤون القرآن لا یجاوز حنجرهم، قرآن میخوانند اما از همین حنجرهاشون به قلبشون نمیرد، نمیفهمند، جوهلایند، اینها بازی میکنند، خیلی احمق. و بالاخره خروج کردند به انا همون امیرشون رو کشتند و بعد از این نجدات هم به 3 قسم تقسیم شد. در اون زمان 4 یا بگیم 5 خوارج به وجود آمد. ازاریقه، نجدات 3 تقسیم و اباضیه 5 تقسیم شد که در حلقه آینده مختصرا درباره اباضیه ها صحبت میکنیم. این صفت های کم و بیش خوارج را که گفته شدیم، این مقدمه ها برای خوارج شدن و یا بعضی از اصول خوارج که گفته شدیم خیلی مهم است و دقت بدید. اصول خوارج به خیلی دقت بدید که این خوب است. امروزه خوارج ها همین اصول ها را دارند. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. با همین نلقه خوارج شناسی رو به پایان برسانیم.